دوستای عزیز، سلام خدمت شما تقدیم میکنم با امید از اینکه جور سلامت باشین. خوش آمدید به یک از برنامه‌های دیگه ما. امروز در این برنامه میخوایم که براتون کباب سینه مرغ، البته کباب چوبی سینه مرغ تیار بکنم. تا سینه مرغ البته ششته میخوایم که توتا بکنم. دوستای عزیز، زمانی که سینه مرغ توتا کردم داخل کاسه انداختم. حالا میخوایم که مساله‌ای که به خاطر رختن نیاز است اضافه بکنم. نیم قاشق غذاخوری سیر کوبیده شده خشک اضافه میکنم. نیم قاشق غذاخوری مرچ سرخ است. نیم قاشق مساله مرغ است که به خاطر کباب اضافه میکنم. 2 عدد گالینا بلانکا اضافه میکنم. با مقدار لازم زردچوبه، همچنان به مقدار لازم نمک اضافه میکنم. یک قاشق غذاخوری رب اضافه میکنم. با مقدار ضرورت روغن اضافه میکنم. دوستا 4 دانه سیر ما توتا کردیم، حالا میخوایم که اضافه بکنم. عزیزا در آخر 1 عدد آب لیمو را اضافه میکنم. عزیزا حال مواد که اضافه کردم داخل کاسه میخوایم تمامش مخلوط بسازم و میمونیم به مدت 2 الی 3 ساعت تا اینکه گوشت تخته شود. عزیزا گوشت ماندم که به مدت 2 الی 3 ساعت اخته شود. تا اینکه اخته میشه میخوایم که کچالو، رومی و مرچ دلمه را توتا بکنم. در ابتدا میخوایم که کچالو را برش بکنم، البته به این شکل. حالا میخوایم که رومی را توتا بکنم. حالا نوبت مرچ دلمه است که توتا باید بکنم.
بعد از 2 الی 3 ساعت که گوشت تخته کرده بودیم، حالا میخوایم که داخل قالب جابجا بکنم. البته در اول میخوایم تمام کچالوها را روی قالب به این رقم بچینیم. عزیزا کچالو را داخل قالب ماندم. حالا میخوایم به مقدار لازم نمک اضافه کنم روی کچالو. وال پلاستیکی که در روی ظرف گرفته بودم طرف میکنم و کباب آماده میکنم. عزیزا کباب آماده به خاطر پختن است. میخوایم که به مدت 45 دقیقه داخل داش بانم تا اینکه پخته شود. عزیزا کباب که داخل داش مانده بودم پخته شد. حالا کچالو را داخل قاب ماندم. بعد از اینکه کچالو را ماندم نوبت کباب است که داخل قاب میمونم. کباب خوشمزه آماده میشه. خدا کنه که برنامه خوش شما بیایم و در آخر از شما میخوایم که پیج یوتیوب من سابسکرایب، کامنت و نظر بدین. منتظر انتقادات و پیشنهاد سالم شما هستم. تا برنامه بعدی تمامتان به الله یکتا میسپارم. وقتتان بخیر.